شما از من درباره کافه و یا اسم قدیمتری که برای ما داره قهوه خانه حرف میخوایم بزنیم دیگه. چای فکر میکنم شاید کمتر از 100 ساله که وارد ایران شده. قهوه ولی خیلی قدیمتره، برای همین ما اسم قهوه خانه رو داریم. اهمیت داره این اسم قهوه خانه که چون پیوند میخوره با یک مکتب مهمی از نقاشی ایران. داره میره مازندران برای نجات کیکاووس و رؤسای ارتش که در سیه چاله سفید دیو مازندران زندانیان. پرده ها یا نقاشی های قهوه خانه ای در کنار این گفتگوی اجتماعی که بین خود مردم تو کافه اتفاق می افتاد، پرده خانه هم بودن، نقاشایی که بهشون میگیم نقاشای قهوه خانه ای که در دو مورد تابلوهاشون کاربرد داشت براشون. یکی امور مذهبی بود که شمایل ها بودن، یکی فردوسی بود، چیزای داستان‌های ملی و پهلوانی و قهرمانی ایران بود. دیگه اسم قهوه خانه به تدریج متروک شد. حتی درش یک جوری به نظر من اشتباه بدی که شد، مثلا وقتی شد کافی شاپ، قهوه خانه یه ذره مثلا تحقیر شد. اوایل قرن 19 توی فرانسه نقاشای جوان کاراشون میبردن رو دیوار کافه ها میذاشتن، شاید یه کسی بخره ازشون یا اینا، ولی عموما پاتوق نقاشا بود، پیکاسو و مودیلیانی، اینا روز عصرشون تو کافه میگذشت. توی همین دوره است که خیابون لاله‌زار و استانبول و اون حرفا یک جریان اروپایی وارد میشه توی پوشیدن، توی ویترینا، توی مغازه ها. کافه هم دوباره به معنای امروزیش یا به معنای مدرنش دوباره راه میفته که شاید معروف ترینشون کافه نادریه. اون چیزی که شعر میسازه من فکر میکنم محتویه. ما مثلا بیایم توی قالب غزل، اگر که یک آدمی مخصوصا کار نیما عمده ترینش سوای اون که منتشر کرده از زیر کرسی پاشود و به تماشای برف پشت پنجره ایستاد. برای ما چیز بود، یعنی ما هم آدم عجیب غریب بود، اصلا هیچ بیچ که خب خبر داریم یا حتی عکس داریم که تقریبا اون اوایل قرن، یعنی مثلا 70 سال پیش 80 سال پیش، پاتوق صادق هدایت، نیما، تمام شاعرها که عکسای خوبی هم ازش هست، ابتهاج هست، شاملو هست، مثلا همه 20 و چند ساله هستن که قصه میشه، قصه کافه نادری و این کافه ها بیشتر میشه. کافه هایی که پاتوق روشنفکراست، عین اتفاقی که در پاریس میفته. عکسای خوبی رو دیوار تابلوهایی هست و جنگ و جدال و بحث و گفتگویی است برای دوران‌هایی که یک اتفاق میفته، مثل اتفاقی که در شعر فارسی افتاد از 700 سال پیش. حافظ با نیما یک جریان نوعی در شعر ما شروع میشه که بلافاصله هم منتقل میشه به نقاشی، به مجسمه سازی، به تئاتر، به ادبیات. همه اینها یه دوره مهمی است که ما هنر ایران معاصر میشه، همزمان میشه با جهان. و کافه های دیگه ای که الان هست که کافه های خیلی خوبی هم هستن، خیلی این معنا توشون مطرح نیست که مثلا یک جایی پاتوق باشه، یعنی بدونن که آقا بریم اونجا 2 تا نقاش و 4 تا شاعر دیگه هم اونجا پیدا میشن که با هم حرف بزنن. یه جریان میشه. دقیقاً جریان درست شدن خیلی مهم میشه. همه گفتگوها تو کافه انجام میشد. چیکار کردم، چیکار دارم میکنم، چیکار قرار بکنم، و تبادل نظر میشد تو کافه ها. تبادل نظر خیلی مهم. خب یه دوره میشه تموم میشه، مثلا دوره شعر معاصر ایران پر شد دورش.
و به نظر من بلافاصله بعدش نقاشی ایران اون جایگاه رو پر کرد. نسلی که بعد از نیما بود، شاملو، اخوان، سپانلو، سپهری، هر کی که بود دیگه مثلا توی 10-15 سال دیگه پر کردن آنچه که باید میکردن و کردن و همیشه هم اینطوری ادامه بی پایان نداره. یه دوره میشه. تو پاریس هم اینطور بود. پاریس هم جریان هنر و نقاشی اینا اوجش تا مثلا قبل از جنگ دوم بود. قبل از جنگ دوم دیگه این جریان در پاریس هم نیست. حالا جوانترها میرن ولی جریانی به عنوان جریان مهم تعیین کننده نقاشی دیگه نیست توی ایران. ولی بعد از انقلاب نقاشی و مجسمه سازی یک جریان ایجاد کرد دیگه. شعر کارش کرده بود. هر روز شاعر بزرگ نداری، یه دوره داری گاهی برای 200 سال بسه. تو ببین ما یه خلأ 700 ساله داریم بعد از سعدی و حافظ تا نیما 700 ساله. خب لابد خیلی غزل سراها بودن و هستن که من و تویی که اهل شعر اگه باشیم حتی نه شعری ازشون حفظیم نه اسمشون رو میدونیم. تا با نیما یک جریان دیگه هم تو نقاشی، توی سینما، تو تئاتر، توی ادبیات شروع شد. سینمای معاصر ما تحت تاثیر نیماست، رمان ما تحت تاثیر نیماست، نقاشی ما، همه این چیزا یک جریان فرهنگی فراگیر میشه دیگه که اونم در واقع به جوری به اوجش رسیدگی. مهمتریناشون مردن، تک و توکی مانده. حالا جوونا دارن یه کارهای دیگه میکنن.